یه سری ویدیو قراره واسهتون درست کنم، همه اتفاقاتی که افتاد رو بگم، ولی گفتم که شاید چند تا ترفند کوچولو لازم باشه بگم که بدونید شما هم چجوری میتونید خوشگل‌تر کنید کامپیوترتون رو، چجوری میتونید اینجور ستاپ ها رو بچینید، پیاده کنید و غیره. اولین چیزی که امروز میخوام بهتون بگم اینه که اگه دوتا مانیتور دارید مثل من، عکسای خیلی با کیفیتی رو بگیرید بذارید روی کامپیوترتون، دسکتاپتون خود به خود سر یه ساعتی عوض بشه، چجوری بچینیدش و غیره. من قبلا آموزش به تعداد کافی واسه دو مانیتور کردن اینجور چیزا دارم، که آموزش که اینجا میذارم حتما ببینید که یاد بگیرید چجوری به صورت کابلی بخواید دو تا مانیتور رو کنار هم قرار بدید. باید کارت گرافیکتون حتما این قابلیت رو داشته باشه. حالا بعدم و تو ویدیوهای بعدی بهتون میگم که من حتی روی این کامپیوتر کارت گرافیک ندارم، ولی دارم این کار رو به راحتی انجام میدم، روشش رو بهتون یاد میدم. خب ولی الان میخوام بهتون یاد بدم چجوری میتونید عکسای خیلی با کیفیتی مثل این بگیرید و بندازید پشت صفحتون جوری که انگار مانیتوراتون کنار هم دیگه است و عکس برای این کار ساخته شده و بعد خیلی راحت بتونم اینجوری بزنم و عکس عوض بشه یه چیز دیگه بیاد. آموزش امروز از دست ندید. سلام، من اردشیر کاویانی هستم، اینجا چهارراه کامپیوتره و خوش اومدید به یکی دیگه از آموزش‌های کانال چهارراه کامپیوتر. امروز قرار خیلی سریع بدون مقدمه و پس مقدمه و اینجوری بهتون یاد بدم که چجوری بریم ما برای دو تا مانیتور، سه تا مانیتور عکسای خیلی با کیفیت پیدا بکنیم، بک‌گراندای خیلی خوشگل، و بعد بتونیم تو ویندوز اینا رو تنظیم بکنیم و بعد بگیم که آقا اگرم تنظیم شد، حالا مثلا هر یه ساعت یه بار، هر 6 ساعت یه بار، هر 30 دقیقه یه بار عکس عوض بشه یا عوض نشه، می‌خواد یه عکس ثابت بشه و هر چیز دیگه. تنظیم باحالیه، خیلی هم ساده است و فکر می‌کنم که صفحه دسکتاپتون رو جذاب می‌کنه و من خودم خیلی دوستش دارم. بریم ما هم دیگه یادش بگیریم. خب برای اینکه بتونیم این عکس‌ها رو دانلود کنیم، عکس‌های با کیفیت، من وارد سایت Dual Monitor Backgrounds میشم همونجوری که می‌بینید و اینجا توی موضوعات مختلف شما می‌تونید عکس‌های خیلی خوبی رو پیدا کنید. همه این عکس‌ها برای مانیتورهای دوتایی طراحی شدن، یعنی کاملا عریض هستن و صف مانیتور شما رو به راحتی پر میکنن. دوتا مانیتور فول اچ دی حواستون باشه. خب هر کدوم خواستید تو هر دسته میتونید انتخاب کنید. دسته بندی های مختلف شما میتونید اینجا بیاید تو کاتگوری های مختلف، برید تو اون کاتگوری که دوست دارید بگردید یا از همینجا یک شو انتخاب کنید. مثلا من اینو باز میکنم، من قبلا یه عالمه از اینا رو دانلود کردم و خب به مرور زمانم میام هر وقت بیکارم باز بیشتر دانلود میکنم، میام اینجا اینو بازش میکنم. خب ببینید تصویر باز شد، همینجا فقط سیوش میکنم، سیو ایمیج رو میزنم و یه جایی باید سیوش بکنید. نکته جالبش اینه که شما میتونید قسمت راست و چپ تصویر رو جداگونه هم بگیرید و سیو کنید. ببینید اگه روی سپریت بزنم مثلا راست و چپ، هر کدوم رو جداگونه هم بمیده، ولی ما بهش کار نداریم. بعد از اینکه سیو کردیم باید بریم سراغ اون فولدرمون. ببینید من همه عکسایی که از قبل گرفتم رو داخل این فولدر قرارش دادم. یه نکته دیگه هم بگم اینکه حالا اگه سه تا مانیتور داشتید چی؟ سایت تریپل مانیتور بک‌گراندز رو میتونید بیاید. اینا عکساش برای سه تا مانیتور طراحی شده، خیلی عریض‌تر هستش. این رو هم میتونید سر بزنید اگه خواستید، ولی برای دوتا مانیتور که من دارم که به کارم نمیاد. البته میتونم بگیرم اگه خواستم ببرمشون، ولی خب از همون یکی رو استفاده میکنم. خب حالا تنظیم بعدی چیه؟ باید بیاید وارد پرسونالایز بشید، روی صفحتون رایت کلیک کنید پرسونالایز، توی این پنجره که باز میشه توی قسمت بک‌گراندز شما باید اینجا بک‌گراند رو از حالت پیکچر در بیارید روی حالت اسلاید شو بذارید، بعد بیاید اینجا براوز رو بزنید، اون فولدری که دلتون میخواد رو بهش بدید. من فولدر دوال دیسپلی هم رو بهش دادم و بعد میگم چند وقت یه بار عکس عوض بشه، شافل یعنی بر بزنه یا نه، همیشه به یه ترتیب باشه یا ترتیبش خیلی متنوع باشه. میخوام اتفاقا ترتیب متنوع باشه، شافل روشن میکنم. نکته اصلی اینجاست، اینجا نباید روی فیل فیت یا هر کدوم اینا بذارید، باید روی اسپن بذارید. وقتی این رو روی اسپن بذارید دقیقاً دوتا تصویرتون رو میگیره، کل مانیتور میشه، کل صفحتون دوتا مانیتورتون یکی میشه و تصویر رو به اون اندازه پهنش میکنه. این کل تنظیمی که باید انجام بدید. حالا هر زمان که خواستید صفحتون عکسش عوض بشه، اگه زودتر از یک ساعت هم خواستید عوض بشه، کافیه به صفحه رایت کلیک کنید، Next Desktop Background رو بزنید و بک‌گراند بعدی میاد. شما الان فقط یه تیکه از تصویر رو میبینید، اون یکی تصویر مانیتور من رو نمیبینید، واسه اینکه شاید خیلی تصویرها جذاب نباشه واسه تون، ولی من که دوتایی میبینم خیلی واسه هم جذاب تره.
شاید خیلیاتون این کار بلد بودید، ولی ترفند باحالی بود و از اونجایی که خودم استفاده میکنم و پس میکنم بچه ها دوست دارن که کارهایی که خودم انجام میدم رو بهشون یاد بدم، گفتم ویدیو در موردش ضبط کنم که اگه دوست داشتید شما هم بتونید این کار رو انجام بدید. امیدوارم این آموزش به دردتون خورده باشه. من اردشیر کاوینی هستم، اینجا چهارراه کامپیوتر. لایک و کامنت و سابسکرایب و فالو یادتون نره. اگر سابسکرایب کانال یوتیوب نیستید حتما سابسکرایب کنید. اگر دارید از اینستاگرام میبینید حتما ما رو فالو بکنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. فعلا خدا نگهدار.